دوستا برادر السلام علیکم ماستر آقا कासिम और यूट्यूब चैनल कासिम व्लॉग शुमा را खुश आमदीद मुगम और मौजूद हस्तम कदी मास्टर खादिम साहब के स्ता कदजना के स्ता दई बारह दई टॉपिक इमरोज एक गब बिस्निम की बरे ईरान की दबने अलमदार रोड पैसा जम मुशादरव और इग्नाची मुगन आया ईरान के स्ता मोहताज पैसे मोस्ता या निया या ईरान इग्नार गुफ्ता शुमा बरे मु पैसा जमकिन यगना स्पेस को जमना अस्सलाम वालेकुम मास्टर साहब वालेकुम सलाम मास्टर छी मुगिन शुमो दई बारा सर की इग्नारे ईरान गुफ्ता बाशक शुमो बराइज मो पैसे कोमक जमकिन मो न्याज दरे वक्त اعلان کرد که ما کمک سر د کار داد رمون خود جنگ حال د مذاکرات است جنگی اخراجات خو بخای من دانوکات از من جنگی چیزی که نقصانات تصور میخواه و زو आपने ورمزه که سو طول ټکس میگره و جنگی چیز اخراجات خود نقصانات خود تمام از پورا بنا البته یکی چند ناقابل اندیش رهبری آذر کسا دادی سمولا افتاده از روز دادی سمولا افتاده آذر فقط مرشد تایپایش داره همیدی ایران هیچ قسم نیاز به کمکای از مو نداره نمو وقت توانست که وقدر کمک داده بیتنی ناره البته یک ایران یک چیز را خاصگار است که اونا در هر ملک است مطلب مو پروکسیز از خود خوره نشاندهیش حکومت رمونه کدام وقت کتشی درباره معاملات مملکت چی اونا ایر گفته میتونه که به پروکسیز از ما اونجا است یعنی چنده که اینجا جمع میشه یک قسم نشاندهی میشه که ما پروکسیز از دست جی فهمید دیگه هیچ چی نیه الان که اکثریت حاضران نیه اکثریت حاضران بالکل نیه امنایی که چنده منده مایه نه نفرای خود چیه یک انگشتری مگشتری که میاره سونه خور چند خاتنو که ورده نه تمام آدمای خودون چه صرف از از خاطر زیه که مردم را سرگرم کنه مردم باید کمک میده در و بله میدیا باید بله دیگه باید هیچ قسم کمک نیه کم تو لازمی هست لاکها روپیا روی بروی از مو که استنا مردم اورده دیگه ناره اونا تمام چیز خود چه که مطلب مردم گرم کنه آذر دید سپیدار البته یکی چون که یک تنها آذر انجینیه انجی توریه تبتیه بنگیشه پنجابیه گفتش دیگه بیادر قنداری از مو بیادر دیگه اینا همیشه گفتش دی چیزا پروکسیز زیاد بوده و گفتش آذر اینا گفته دی علاقه آذر که میشه باز نام آذر گفته میشه چون که اکثریت آذر اینجا است باز نام آذر گفته میشه گفتش این کارا خوب نیه حالی گفتش اونا گفتش مهاجرین افغان که آذر که چیزا ایران است اونا را جلوس بدر کو فاطمیون جلوس بدر کو نتیجه چی شد این دایرات 30 نفر زده شد 30 نفر کشته شد تقریبا 20-25 زخمیه و چیش هم داعش قبول کرده اگر تو سمپاتی خزانه داره اونا هم از خود یک سمپاتی داره لازمه سمپاتی داره فهمیده نه افغانستان من نمیتونه سپای مردم است گفتش چنده جمع ایران با کلی یک پیسه نیاز نداره او از ابنای ورمز گفتش دروز لکا دلار بدر میتونه او تیل داره معدنیات داره یک ملک است موچی سے این چیزه گفتش همزروز که این پروکسی نشاندهی پروکسی شده 6 جولای بعد حالی شناخت کرده از با بلاک فهمیدی هر آدم بسیاری آدمای ملازم است ملازم سرکار است فهمیدی اوریجنال از همزین است اونا شناخت کرده بلاک چون که رشته‌هایش در بیرون ملک است و نام افغان مهاجران رفته پداینده شده لذا او چیکار نه تمام دیتا در پیش از است اون دیگر رقم نمونه علمی قرار مونه این غمر در خانه انداخته مردم خبر نداره گفتش این گفتش سردار اسد موسی معلوم است اون گفتش اسد را معلوم است که وقتی که یک گفتش زشت بود که بالکل لوکل از ناره منسوخ کنه از قوم را لوکل چه منسوخ کنه اینمی سردار مهدی حسن موسی بود که رفت در پیش پرویز مشرف گفتش گفته و ایسای امایی را گفتش اونا را خواست و فایل ای کرده گم کرد فهمید عزیز سمزده است این مورد غریب کدو نمیله گفتش مورد علمی دال نمیله ایران دیگه هیچ نیازی نداره هیچ قسم نیاز نداره نیازی کمک از برد نداره و از خود پوره یک مملکت است از خود تیل داره از خود معدنیات داره آبدای اربز نو گفتش چه جور کرده که طول ټکس بگیره فهمیدی اینا توانای خود داره مطالبه داره که توان
تاوان کی شده در این جنگ؟ انفراستراکچر که تباه و برباد شده اونها تمام تازه پورا بنده اون نیاز به اون نداره. البته یک چیز نیاز داره که نشاندهی موشه که اینجا پروکسیز از ما است. اگر پاکستان کتشی صبح گپ گوش نکرده ما زرزی پروکسیز کو برای تو مسائل پیدا میتونم. مو پاکستانی است بالکل حضرت سریان اعلان نکه ما پاکستانی است و پالیسیای پاکستان را سیاستای پاکستان را مو فالو می‌کنیم. مفاد هر ملک از خود کو پالیسی جوړ ده سیاست ده برای مفاد ملک جوړ ده و مو باشنده ملک است مفادات از ملک است کتشی مفادات از مو مو کتشی هیچ قسم سمپاتی کده ایران نداره. وقت جنگ آذربایجان و ایران میشه ایران در کدام طرف است؟ 95% آذربایجان شیعه است مگر ایران کسا از خاطر منفعت ملک طرف آرمینیا است. آرمینیا کٹر کاتولیک است طرف از است. حال ایران کسا طالبان را عبادت نه طالبان پروتکت بنا فهمیدی و طالبان که دشمن از زمینه اراضی مردم قبضه کرده یا خانه مسکونی مردم قبضه کرده یا حال گفتش دایرات که زده شده به چیزی مرزی طالبان کشته شده ممکن است که به مرزی طالبان کشته شده باشه. دیگه نیک چار نکنی فاطمیون خدا دورو چپا کنه. تو گفتش از خا خود تا کده از ناموس خود جای پرتاو کده خا خود جای پرتاو کده رفته در ایران حال تو گفتش فاطمیون جور که تو ایران دفاع بنده کسی که مرد از خانه خود دفاع کنه از ناموس خود دفاع کنه از خا خود دفاع کنه تو رفته فراری شده اونجا ایران از دست استفاده نه اونم یک قسم مجبور اونده اونار اگر نکنه اونار بدر نه اونار دیگه سکده اگر شما فاطمین جورن مورن گفتش پراکسیز از مجبور میشن در لبنان و در شام و در گوجا گفتش برای مفادات ایران جنگ من خصوصی است ورده شما بدر نم اونار که بدر اونار تر سازی بخره که بدر که در افغانستان نه روزگار است نه گفتش خانه کاشانه اونا داره اونا مجبور اون مجبور شده. این دنیا هم باید بفهمه که از مجبوری است بود رو استفاده بند نداره. اگر افغانستان یک مملکتی گفتش هم شمول باشه یک جمهوریت باشه حاضر گفتش نیاز نداره که با ملکای دیگه مهاجر شده هیچ نیاز نداره اون مملکت خمیشته و پروسیس که جوړ نمیشه. دنیا منور باید بفهمه او د سیاست کسه هیچ وقت گفتش مذهب بکلی نیست اسلام بکلی نیست صرف مفادات ہے جنگ مفادات ہے. اگر جنگ مفادات نباشه ایران د کدام دین کسه د گفتش حمایت آرمینیان بنا آذربایجان که شیعه است ور اعلام میده او افغانستان د غرب کابل صرف بابا مزاری امیر گفت که ایران امیر گفت که تو 5 وزارت قبول کو بابا مزاری گفت نه ما من تصمیم گیری حکومت باید شامل شدم اونو بود که شیخ آصف قنداری را گفتش اینا بالا ورد اکبری را بالا ورد بابا نیز وعدت فساد انداخت که انتخابات کو بازم د انتخابات کو باخت مردم اکثریت مردم حاضر طرف از دایسته شد از بعد گفتش تمام اسلحه علمی قاسم سلیمانی مرتد این شهید دی مرتد ای قاتل حاضر است یعنی تمام تر اسلحه ایران د گفتش سیاف که کٹر وهابی بود گفتش مسعود که اخوانی است تمام اسلحه و گفتش پیسر تاول ازدام که در غرب کابل چیزی که فایر بشد چیزی که تو فایر بشد یا کراشنکوف فایر بشد یا باترگولا فایر بشد تمام اسلحه ایران بله سر حاضر سانه افشار خود زیاد چم نرفته. یہ ایران چی بدر از بوست خورده که مو اینجا غمخوری تمام دنیا جور شده. مو باید غم از خود باید بخوری نه که غم مردم بخوری. غم از خود بخور تو غم از خود خورده نمیتونی تو غم تمام جهان تو جوسه تو چی چلو مو غم ایران بخور تو چی میتونی از بوست چی است موقع یک ریزه من چیزی از وش واس کار بگن در مملکت شیستن اون مملکت کوتش پالیسیایشی سیاستایشی برای مفادات ملک است تو باشنده ملک است شهروند ملک است مفاد است منامت که بیادر گفتش دبنه اینترنشنال وار مشارک شده بنده اینترنشنال وار شریک شده فقط مرشوریم با تایپای شده ری از کدام زمانه گفتش کشته شده ری او تایم روز کس باز خاص برده بوده. در این جنگ ماستر صاحب شما کردار پاکستان را چی رنگا می‌گردین؟ کردار پاکستان می‌گردن که منجگری مونه و بسیار خوب کردار ادا مونه درو فهمیدی بسیار خوب کردار ادا مونه در برای میز مذاکره ورده گفتش ان شاء الله که نه مذاکره شما ان شاء الله کامیاب شما دعا داره گفتش مذاکره نه کامیاب شده جنگ خلاص شده جنگ کس بربادی تره خدا کنه که ایران باشه یا گفتش
अरब कंट्रीज बाशा या ममलिकत दिगा बाशा इंसान हा कुछ तमशा है चंद अजाय में चंद चीज़ा सियोनिस्टा सा उनाई की शिदत पसंद आया मजहबी शिदत पसंद आया सियोनिस्ट उनाम शिदत पसंद है इजदी से शिदत पसंद तमाम दुनिया यरगमाल है हम मर्दम कुछ अमन सकून इज़ा बर्बाद है पाकिस्तान बसर खूब किरदार अदा मुना बसर खूब किरदार इमरोज खुद माने खुद ईरान का सा आवाम से जुलूस पर कदा पाकिस्तान जिंदाबाद करता माबैन पार्लिमान ईरान का सा पाकिस्तान जिंदाबाद करता और पाकिस्तान ईरान पाकिस्तान खुश है पाकिस्तान बसर खूब किरदार अदा कर रहे हैं मोक आमी चीज़ें पाकिस्तान से कोशिश करो शुद्ध कि पाकिस्तान रम दई जंग इन्वॉल्व करना ना लेकिन पाकिस्तान बिसर बेहतर हुकूमत मिली सियासतबाजी करे ना माशाल्लाह बिसर खूब सियासतबाजी आज गातागा का सही ना माबैन खबर में आना बिसर खूब सियासतबाजी करता हालांकि कि ना गुतेश सऊदी अरब का सा गुतेश दिफाई मुआहदा दरा मगर बावजूद जो ना सऊदी अरब रईस की जंग करना ना गुतेश असरफ जो गुतेश माबैन जंग था शुद ना ईरान नाराज कर ना ईरान नाराज कर मतलब एक मैजिगरी आदम की मैजिगरी में उबाइद पे तरफ पाशा सालिसी बिसर खूब किरदार अदा कर बहुत बिसर छुपे आज पाकिस्तान अदा मन कि ना कोशिश ना कि आतिश जंग खामोश करना सही मेहरबानी तशक्कुर तशक्कुर बिसार बिसार जोर बाशन मास्टर साहब ना दोस्ता गुलाम के आसाना गुलगुलाब अंबूर मुशदरो तमाम सरसब्ज सब्ज़ा शुदा बारिशा माशाल्लाह खूब ज़्यादा शुद और कुआरम तोखिन कुआम सब्ज़ ये जंगलिया रखचर खट न मनी रे सब्ज़ा ही सब्ज़ा दोस्ता आर जाए सब्ज़ा माशाल्लाह इमसाल बारिशां बिसार ज़्यादा शुद और तमाम जाए सब्ज़ बलगा दोस्ता आमादो मिंजी द कैंटीन आली कैंटीनी पेशमजी फैमिली पार्क और सैल निंदर दरी गाज आस्ता और इंजी मायक कप कॉफ़ी आली रुखरुम तुम शुमर कैसे कम मेरी तरफारम निशोबिदम
دوستا امروز روز هفته یا اور جمعه هفته اتوار اینجی بسیار رش میشه اور فیملیا مایا पिकनिक कदो دیگه یعنی काफ़ी ऑर्डर कदम बरे हो काफ़ी और कैसे हो भाई ठीक हो आप खैरियत से हो फर्स्ट क्लास A1 आप ठीक हो खुश रहो मेरे भाई खुश रहो ये भाई लोग है देखो ये भाई लोगों को ये ये भाई लोग सलाम करो सर आ जाओ वालेकुम सलाम हाँ कैसे हो यार आप कारीगर है आ जाए अच्छा आप लोग कब से काम कर रहे हो यहाँ मुझे 4 साल हो गए भाई को 3 साल हो गए इसका तीसरा चौथा दिन तीसरा चौथा दिन है हाँ तो ये नया पंछी है माली से मंगवाए ये नया पंछी है फिर हाँ नया पंछी है जी सही सही ठीक है भाई अल्लाह आप लोगों को खुश रखे कॉफी बहुत अच्छी है कॉफी चेक करो। हो जाए हाँ इंशाल्लाह बिल्कुल मेहरबानी बहुत थैंक यू खुश रहो यानी कॉफ़ी है दोस्तों दोस्तों यानी कि ना कस्ताना ये रेजा दुख्तारक मादी दुम मुर्सान कदम के अस्कुजाम दे मगर मुझको ताश दे अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम शाला वाल खुबसन بخیر زرمان تجار بخیر यार अस्कुजा شما بال شدن अस्कुजा ताश شدن مو زرای زاره دی دبال شدی خو از پسی کو ایتر بله کفتر دره ایتر امادی بله کوتال از بله کوتال تاشی خو تازه تاشی از بله کوتال این منده نشده نه این نونو منده نشده تو نه این تکڑه واقعی यार तकड़ा सा कि आज बोले ज़ियारत को बाल शुदा हाँ। अस पस को कैसा ए नस चीज़े अस कोतल कैसा तार शुदा इनमें नोनो कैसा तो हाँ। दोस्ता इस टाइम ने ज़िर माशाल्लाह और खुदा निगाह का नहीं रहा हमेशा मोरिन या ईगो गईत कैसा نمو هفته یک دفعه हफ्ते एक दफ़ा آه. इम कद शुमास्ता يمكن تقول نقاي قاي هستي खो ये गाय गायस्ता बस ख्याल करने कि माशाल्लाह ये भले को शुमा मुबरिन अभी कोमाई जी आओ नशना यार لا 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 مش ها؟ هي تكره مش तकड़ा मुशा जोर बाशिन नोनो नाम तू चिया बच्चे मासूमा शक्ल खूब मासूम अस्ती जोर बाशी खुदा तो निगाह करना मेहरबानी सर जी मेहरबानी थैंक यू दोस्ता उम्मीद तुम की वीडियो ज़रूर खुश आया गवाई मास्टर खादिम हम खुश आया और यानी राय बर में अव्वल सीधा सीधा ठीक है सरसब्ज हर तरफ के इस तरह सब्ज़ा ही सब्ज़ा और उम्मीद तुम की वीडियो खुश आया काजिम व्लॉग्स चैनल अजमोरा लाइक सब्सक्राइब करें और बिसार मेहरबानी शुमो जोर बाशी दोस्ता